قصه دخترک و سیب‌ها. دخترک خرد در هر دو دستش یک سیبی داشت. داخل خانه می‌گردد و مادرش از خفایش در آمده تبسم کنان میگوید: ای دختر جان من، یکی از این سیب‌ها رو به مادر جانت نمیدهی؟ دخترک یک چند ثانیه به سیب‌ها، بعداً به مادرش نگریسته زود هر یک سیب‌ها رو پس از دیگر گزید. تبسم از لبان مادر دور شد. مادر غمگین شد ولی نخواست غمگینی خود را آشکار سازد، زیرا نخواست دخترش یک سیب را به مادر جانش دهد. بعد چند لحظه دخترک یک سیب را طرف مادر دراز کرده: مادر جانم، انا اینش را گیرید، این شیرین تر است. باز وجود مادر را شادی و فرح فرا گرفت. مادر خرسند گردید. پس حکمت این قصه برادران از چی است که نوابسته از آن که سین و سال کلان دارید و یا دانش و تجربه، در بهادهی مخصوصاً بهای منفی دادن به عملهای هر یک شخص سراسیمه نشوید. با انسان‌های امکانیت دادن در کار تا عمل خود را شرح دهند. آنچه که ما اول می‌بینیم ممکن فریب، دروغ و خطایی باشد، اما بعد شرح و تحویل انیق می‌گردد که حقیقت دیگر بوده است. خداوند همه ما را توفیق راه رفتن را نصیب گرداند و همه ما را در پناهش نگه دارد. خدا نگهبان. دوستان عزیز، به کانال ما ابونه شوید و از نوگانی های ما باخبر شوید. دستگیری شما پیشروی ما.